أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ به من عثرة اللسان وسوء المقام وخفة الميزان بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والصلاة والسلام على خير خلقه أشرف الأولين والآخرين سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. عزیزان گرامی، رسیدیم به صفحه 61. در 61 چند تا سورت هستند و این درس مربوط است با ضمیرهای من، تو و او. ضمیرها مربوط به ضمیرها. صفحه 61 ضمیر ها، ضمیرهای من، تو و او. من شخص متکلم واحد، تو شخص متکلم یعنی second person واحد، و شخص متکلم غائب واحد. First person singular, second person singular and third person singular. First person singular is man, second person singular is tu, third person singular is u. Man, I, tu, you, u, he or she. در زیر چند تا صورت هستند؟ 6 تا صورت هستند. 6 تا صورت دو بر بالا، صورت های دو تحت آن و صورت های دو در آخر صفحه. صورت های اول، دو تا صورت های اول با اشاره با انگشت دختر در طرف راست میگوید من، من اینجوری من. با طرف چپ یک پسر با ژاکت سرخ میگوید من، من، من. و علیکم السلام. این شد ضمیر من، first person singular, ضمیر من, pronoun. In the second set of these pictures, دو تا صورت های زیرین تحت من که هستند. در طرف راست صورت های دو دختر هستند، یکیشان بزرگتر است و یکیشان کوچکتر است. کوچکتر با اشاره به انگشت خودش طرف آن کوچک بزرگتر میگه تو، تو، من، تو. همینجوری طرف چپ پسر کوچکتر با انگشت شهاده با طرف پسر بزرگتر میگه تو. من، من، تو، تو.
و آخرین دوتا صورت ها، یکی که بعید هست، دختری بعید است و دوتا دختر قریب هستند. یکیشان در لباس سبز اشاره با آن دختر می کند و می گوید او. همینطور دوتا پسر قریبتر هستند و یکی دورتر هست. پسر قریبتر که لباسش زرد است، لباسش سبز است، اشاره به طرف پسر که دور هست اشاره به آن می کند و میگوید او یعنی هی. او شی، او هی، یکی لفظ هست او. اینجوری صفحه 61 تمام شد. من، تو، او. صفحه 62 صفحه 62 صفحه 62 درس پنجم. صفحه 62 درس پنجم. آموزش فعل. سه تا فعل هستند: دارم، داری، دارد. مثلا دارم برای ضمیر متکلم واحد هست. من مثلا دارم. اینجا من یک قلم دارم. تو داری. مثلا تو قلم نداری. من قلم دارم، تو قلم نداری. आपके पास कलम नहीं है, you don't have the pen. have यानी دارد، دارم، داری. همینجور او قلم یا چیز دیگر دارد. مثلا او کتاب دارد. من قلم دارم، او کتاب دارد. تو چیزی نداری. صحیح؟ این است استعمال ضمیر دارم، داری، دارم یعنی من دارم. داری یعنی تو داری. دارد یعنی او دارد. من دارم، تو داری، او دارد. اولش که هست یک صورت هست. من میگویم این چتر است. این چتر است. این شخص که آنجا هست، این پسر که آنجا هست با جاکت سرخ میگوید این چتر است. این چتر است. و آن چتر که با او هست میگوید من چتر دارم. این چتر است. این چتر است. این چتر است. باز میگوید من چتر دارم. این چتر است. من چتر دارم. یہ छाता है, मेरे पास एक छाता है. من چتر دارم. صورت های دوتا در زیر آن. در طرف راست یک دوربین است. در طرف چپ دوتا فرزند هستند. دوتا پسر هستند. یکیشان در جاکت با جاکت سبز که هست او دوربین دارد. یکی چیزی ندارد و آن که چیزی ندارد بعد ببینیم چی میگوید. اول این دوربین است. این دوربین است. مشکلی نیست. این دوربین است. بعد طرف چپ دو تا پسر که اونجا هستند. یکیشان در این جاکت صورتی نه پینک، در جاکت صورتی با پسر دیگر در
جاکت سبز میگوید تو دوربین داری. این دوربین است، تو دوربین داری. تو برای تو داری استعمال می شود. این دوربین است، دوربین است. و بعد تو دوربین داری. این بود داری برای تو. دارم بالا، چتر دارم. دارم برای من. دارم که استعمال می شود برای من می شود و داری استعمال می شود برای تو. صورت های سومین در صورت دوتا در زیرین در طرف راست یک اسب هست و در طرف چپ یک شخصی است، پسر هست، شخصی است بر بالای اسب سوار است، بر بالای اسب. دو تا پسر از اینجا میگویند او اسب دارد. این اسب است، آن یا او اسب دارد. این اسب است، این اسب است. اسب است و در طرف چپ دو تا پسر هستند و اشاره میکنند به طرف آن فرزنده آن پسری که بر بالای اسب در دور هست، میگویند او اسب دارد. صحیح؟ ببینید با من استعمال می شود دارم، با تو استعمال می شود داری، با او استعمال می شود دارد. یعنی میم برای متکلم واحد استعمال می شود. متکلم واحد first person singular. و یا آنجا که هست استعمال می شود برای مخاطب واحد، شخص واحد متکلم میم، شخص واحد مخاطب یه، و شخص غائب واحد، شخص غائب واحد این دال استعمال می شود. میم یعنی من، یه معنی تو، دال یعنی او. متوجه شدید؟ समझ आ गया या नहीं? मतलब मैं दोबारा रिपीट करूँगा। समझ आ गया? आपकी समझ आ गया? आप समझ गए? این بود صفحه 62. حالا میاییم توی صفحه 63. صفحه 63. صفحه 63 درس پنجم. باز هم درس پنجم، یعنی پھر بھی وہی درس پنجم ہے. باز هم درس پنجم. درس پنجم آموزش فعل همینطور دارم، داری، دارد. یعنی در این درس هم این جمله ها هستند برای مربوط به دارد، دارم، داری. نگاه کنید، گوش کنید و تکرار کنید. آنجا اولش دو تا صورت هستند. در طرف راست یک دوربین است و در طرف چپ یک دختر است با لباس سبز. اول صورت راست
ما میگیم این دوربین است. این دوربین است. ممکنه ما میگیم آن دوربین است، فرقی نمی کند. این دوربین است، آن دوربین است. این دوربین است. بعد صورت طرف چپ، دختر که در لباس سبز هست و در گردنش آویزان است یک دوربین. آن دختر میگوید من دوربین دارم. صحیح؟ من دوربین دارم. من دوربین دارم. دو تا تصویرها در زیر آن. در طرف راست یک چی است؟ یک اتو است. یک اتو است. و در طرف چپ دو تا دختر هستند. یکی اشاره می کند به دختر دوم. آن دوم که هست دختر دوم یک اتو داره در دست خود و ما اینجوری میگوییم در طرف راست آن اتو است. آن اتو است. ممکنه ما میگیم این اتو است، فرقی نمی کند. آن اتو است. بعد این دختر با آن دختر دیگر که اتو دارد میگوید تو اتو داری. تو اتو داری. واحد. تو اتو داری. و در زیرین در آخرش، در آخر صفحه طرف راست یک جاروب الکترونیکی است. در جاروب الکترونیکی. و طرف چپ سه تا دختر هستند. دو تا قریبتر و یکی بعید. دو تا که دختران هستند، یکیشون که بزرگتر هست در لباس سبز اشاره به آن دختر بعید می کند و می گوید آن او جاروب دارد. او جاروب دارد. من دوربین دارم یعنی متکلم واحد. من دوربین دارم. و دومش تو اتو داری. سومش او جاروب دارد. دارم برای متکلم واحد، داری برای مخاطب واحد و دارد برای غایب واحد، ضمیر غایب واحد. متوجه شدید؟ بعد بریم به صفحه 64. صفحه 64 درس پنجم. باز هم آموزش فعلی دارد، دارم، داری، دارد. دو تا صورت اول در یکیشان در راست یک جاکیت هست و شخص اشاره به آن جاکیت میکند و در طرف چپ یک زیپ است. زیپ. این اول که هست در طرف راست این پسر میگوید این جاکیت است. این جاکیت است. این جاکیت است. این جاکیت است. اینجوری. این جاکیت است. و در صورت دوم میگوید جاکیت زیپ دارد. جاکیت زیپ دارد. वो कहाँ है? बदी इसमें है? इन जॉकेट هست. جاکیت
جاکت یا جاکت. زیپ دارد. جاکت زیپ دارد. غایب، چیز غایب که نه شما هستید نه قریب به شما هست، چیزی در دور که هست غایب واحد است. این جاکت است. جاکت زیپ دارد. زیپ یعنی زیپ یعنی چین. بعد در صورت دوم در طرف راست یک درخت هست و این دختر که در میان اون دوتا تصویر هست میگوید این درخت است. این درخت است. این درخت دا زیر. این درخت است. این درخت است. و طرف چپ یک صورت است، صورت برگ. میگوید درخت برگ دارد. درخت برگ دارد. مثلا درخت ریشه دارد. درخت چوب دارد. یعنی درخت जो है उसमें जड़ें हैं, रीशे, पत्ते हैं, बर्ग, चूब लकड़ी उसमें होती है. has, the tree has wood, the tree has roots, the tree has leaves. بعد آخرش یک استخر هست. این استخر است. این یا آن، این یا آن فرقی نمی کند. این استخر است یا آن استخر است. بعد صورت طرف چپ استخر چی دارد؟ استخر آب دارد. استخر آب دارد. استخر آب دارد. ببین اینجا نگاه کنید. این جمله اول این جاکت است. جمله دوم جاکت زیب دارد. سوم درخت برگ دارد. چهارم استخر آب دارد. جاکت و درخت و استخر سه تا اسم هستند. سه تا اسم هستند. هر کسی از آن نه متکلم است نه مخاطب است. हर एक आज ऑन गायब है, गायब ना बात खुद कर रहे हैं ना इनसे कोई बात कर रहा है, इसके बारे में बात हो रही है, गोया गायब. गायब वाहिद के साथ क्या लगता है? दौरात. इसीलिए जाकेत जीब दौरात, दरख्त बर्ग दौरात, इस्ताख आब दौरात. क्लियर? بریم به صفحه 65. درس پنجم صفحه 65 درس پنجم. اینجا تمرین شماره 1 است. تمرین شماره 1. شماره یعنی نمبر. شماره 1. Exercise number 1. हाँ जी, در صورت اول چی میگیم؟ چی میگیم جمله؟ من رایانه دارم. मेरे पास कंप्यूटर है या मेरे पास लैपटॉप है. या फारसी में बोलेंगे कंप्यूटर नहीं कहेंगे, कंप्यूटर. लैपटॉप नहीं कहेंगे, लैपटॉप कहेंगे, लैपटॉप, क्योंकि टी तो उसमें है नहीं. در صورت چپ ما چی میگیم؟ من چتر دارم. و در صورت زیرین طرف راست
آن شخصی که با جاکت صورتی است اشاره به شخص دوم می کند چی می گوید؟ تو توپ داری، تو توپ داری. و این دختر بزرگتر با اشاره به دختر کوچکتر چی می گوید؟ تو انار داری، तुम्हारे पास एक अनार है, तू अनार داری. در تحت آنها دو تا فرزند به یک دختر میگویند چی میگویند؟ یکی از آن میگوید، یکی خاموش است، یکی چیزی میگوید. چی میگوید؟ ها؟ او از دور، او تو دارد. و طرف چپ دو تا فرزند هستند، کوچکتر اشاره به شخصی میکند که در دست آن جاروب است. چی میگوید؟ چه کسی جاروب دارد؟ چه کسی جاروب دارد؟ رفتگر تمرین من در او من و تو است. او رفتگر است، اما ضمیر خواهی من تو و او جاروب داره. صحیح؟ و آخرین صورت ها طرف راست یک جنگل هست، طرف چپ یک اتاق هست. در طرف راست چی میگیم؟ جنگل چوب نمی دارد، جنگل درخت دارد. جنگل چه کسی درخت دارد؟ چه کسی درخت دارد؟ جنگل درخت دارد. و طرف چپ اتاق در دارد. خیلی خوب. این بود صفحه 65. بعد بیاییم با صفحه 66. صفحه 66 گفتگو اینجوری همیشه نویسیم، گفت و گو. اما چون ما آدم میکنیم این لفظات صدایش اینجوری میگیم، گفتگو. این پیش که هست، این بجای واو هست. گفتگو پیش بجای واو، جانشین واو هست. گفتگو اصلا گفت و گو است. گفت و گو چون با هم میگوییم گفتگو شستشو خرید و فروخت. کسی در این دنیا نمیگوید خرید و فروخت، کسی نمیگوید. هر کسی میگوید خرید و فروخت. پیش جانشین واو است. دختر اول با لباس سبز میگوید سلام، اسم من طاهره است. اسم من طاهره است. آن کسی که در چپ در نقاب هست میگوید سلام. در جواب میگوید سلام، اسم من سیده است. سیده طاهره، شمیمه، سلیمه طاهره این خطا است در زبان فارسی. سلیمه طاهره، سیده صحیح، جمیله. متوجه شدید؟ یعنی اسم همیشه این نامو که نیچه زیر آتا آخر پر. و این دختر دیگر میگوید سلام، اسم من سیده است. سیده است. اولش باز میگوید
من اهل ترکی هستم. من اهل ترکی هستم. मैं तुर्की की रहने वाली हूँ. شما اهل کجایی؟ مثل این. من اهل ترکیه هستم. شما اهل کجایی؟ ये या फिर ये वाली या, ये दारी वाला या जो है ना वही यहाँ थे. कुजाई, आप कहाँ की हो, कहाँ की हो. कुजाई अहले रहने वाली, कुजा कहाँ की हो तुम, यानी छोटी या. तुर्की इस तरह लिखते हैं, इसे फारसी में इस तरह नहीं लिखते, ये ख़ता है. من اهل ترکیه هستم. شما اهل کجایی؟ شما اهل کجایی؟ آن دختر دیگر میگوید من اهل لبنان هستم. من اهل لبنان انگریزی में लेबनान कहते हैं, फारसी में अरबी में लुबनान कहते हैं. लुबनान. من اهل لبنان هستم, यानी रहने वाली हूँ लुबनान की. من اهل لبنان هستم. من اهل لبنان هستم. इन लुबनान हस्तम को इस तरह भी आमतौर पर लिखते हैं. من اهل لبنانم. من اهل لبنانم. लुबनान मैंने लुबनान हस्तम. कभी इसके बजाय कहते हैं मन अहले लुबनान हसम. ते को भी गिराते हैं हसम. मन अहले लुबनान हसम. हसम यानी हस्तम. समझ रहे या नहीं समझ रहे? आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन.